تیتر اول امشب: خطرات طبیعی، حمله‌های نظامی و نافرمانی‌های اجتماعی تهدیدی جدی برای تهران است. گفته‌های یک نماینده مجلس همزمان با زمزمه‌های جدید از احتمال انتقال پایتخت. خاکسپاری قاضی گینزبرگ در آمریکا و شروع مجادلات سیاسی جدید در آستانه انتخابات. نگاهی به مسیر بایدن تا کاخ سفید در بخش کدام آمریکا امشب. و مصائب ناشنوایان در دوران کرونا. چقدر رسانه‌های فارسی برای مخاطبان دارای معلولیت قابل دسترسی اند؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. برنامه رو با یک خبر فوری شروع می‌کنیم. ساعتی پیش بریتانیا، آلمان و فرانسه در اقدامی کم سابقه و همزمان سفرای جمهوری اسلامی رو در این کشورها به وزارت خارجه احضار کردند. اقدام مشترک این سه کشور اروپایی در اعتراض به آنچه بازداشت خودسرانه شهروندان دو تابعیتی خونده شده انجام شد. همونطور که گفتم، احضار سفرای جمهوری اسلامی ایران برای نشان دادن اعتراض این سه کشور اروپایی به وضعیت زندانیان دو تابعیتی و بدرفتاری با زندانیان سیاسی بوده. در طول نیم ساعت آینده به کمک گروهی از خبرنگاران و کارشناسان این موضوع و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ خبرنگارمون در برلین آلمان، احمد صمدی از روبروی ساختمان صدر اعظم آلمان با ماست. احمد، جزئیات بیشتر چیه؟ خب فرداد، این سه کشور در اونطور که در نامه‌شون نوشتن و به سفرایی که احضار میکنن در اختیار اون قرار میدن، در قالب ایتری یا سه کشور اروپایی که با ایران هم توافق هسته‌ای رو امضا کردن، این سفرا رو دارن احضار میکنن. خب در بریتانیا آقای بعیدی نژاد امروز به وزارت خارجه رفته و در اونجا اعتراض بریتانیا نسبت به آنچه که در خصوص حقوق بشر داره در ایران اتفاق میفته به او اعلام شده. خب در نامه‌ای که به آقای بعیدی نژاد داده شده و در رسانه‌ها هم منتشر شده گفته شده که ابراز نگرانی شده از نسبت به نقض حقوق بشر در ایران، به نقض آزادی‌های زندانیان دو تابعیتی مثل خانم زاغری، مثل خانم فریبا عادلخواه، و گفته شده که اینها به صورت خودسرانه بازداشتن و به هر چه زودتر باید آزاد بشن و به آغوش خانواده‌هاشون برگردن. در ادامه نسبت به آزار و اذیت فعالان حقوق بشر، فعالان رسانه‌ای و همچنین فعالان فرهنگی اعتراض شده و گفته که این اتفاق نباید بیفته و همچنین در این نامه اشاره شده به اعدام نوید افکاری و به صورت صریح در اون اشاره شده به این موضوع و تاکید شده که مردم ایران باید در موضوع ابراز عقیده آزاد باشن و بتونن که عقایدشون رو به صورت آزادانه بیان بکنن. بعد هم گفت اشاره شده به این که پاسخی که حکومت داره نسبت به اعتراضات در ایران میده نسبت به معترضان با متناسب نیست. پاسخی که داره میده و در بیشتر مواقع هم پاسخی که داره جمهوری اسلامی با معترضان انجام میده مرگبار بوده و به کشته شدن مردم منجر شده. البته در این نامه‌ای که به سفرا داده شده خب هیچ اخطار صریحی به جمهوری اسلامی داده نشده و تازه در این نامه اشاره شده به اینکه این سه کشور در چارچوب توافقنامه هسته‌ای با ایران همچنان بر موضع خودشون هستن. خب من امروز که حالا داشتیم آماده می‌شدیم برای این برنامه هم با وزارت خارجه آلمان تماس گرفتم و خواستم که اونها هم اعلام کنن که چه زمانی قرار هستش که سفیر ایران رو در برلین احضار بکنن، که قرار شد که تا حالا در ساعت‌های آینده پاسخ ما رو هم نسبت به این موضوع پاسخشون به ما بدن. ممنونم از تو احمد صمدی، خبرنگار ما از روبروی ساختمان صدر اعظم آلمان در برلین. میدونم که احمد این خبر رو دنبال خواهد کرد، جزئیات بیشتر به دستمون بیاد شما رو در جریان میذاریم. همونطور که احمد هم گفت، سفرای ایران اینجا در بریتانیا، در آلمان و فرانسه در اعتراض به بازداشت‌های خودسرانه شهروندان دو تابعیتی اروپایی ایرانی به وزارتخانه‌های خارجه این سه کشور احضار شدند. تمرکز بیش از حد مردم، ثروت، دانش و صنعت در تهران یک تهدید واقعی است. اینها را ابوالفضل ابوترابی، نماینده مجلس شورای اسلامی گفته. پیشتر قرارگاه خاتم الانبیاء سپاه پاسداران به حسن روحانی برای انتقال پایتخت از تهران اعلام آمادگی کرده بود. آقای ابوترابی حالا گفته دلیل این موضوع نگرانی از اعتراضها و نافرمانی‌های مردمه. بحث انتقال پایتخت از تهران جدید نیست، اما نگرانی حکومت و سپاه پاسداران از اوجگیری دوباره اعتراضات در پایتخت میتونه دلیل جدی‌تر شدن این موضوع باشه. همکارم شاهد علوی از واشنگتن دی سی با ماست. شاهد، یکم در مورد پیشینه این موضوع بگو و واکنش‌هایی که داشته.
خب اگر در واقع از واکنش شروع بکنیم، جدا از صحبت ابوترابی که گفته قرارگاه خاتم الانبیا قبول کرده 6 منطقه هم در واقع جایابی کرده و گفته که بدون گرفتن 1 ریال پول از دولت طراحی میکنه، در واقع میسازه و تحویل میده و هم گفته این مکانها در واقع محرمانه است. در واکنش عضو در واقع مسئول معماری و شهرسازی شورای شهر تهران گفته که اینطوری نیست. خاتم الانبیا یه نامه داده اما گفته ما همکاری میکنیم، نگفته پولشو حتما میدیم. از اون طرف رئیس در واقع مرکز مطالعات شهری تهران گفته که اصلا طرحی برای انتقال پایتخت در دست اجرا نیست، هرچند ما میدونیم که از سال 94 بعد از شورای نگهبان در واقع شورای ساماندهی و تمرکززدایی از پایتخت تشکیل شده، ریاستش با معاون رئیس جمهور هست، معاون اول هست و این شورا باید بررسی بکنه. گفتن قبلا که 3 طرح دارن: تمرکززدایی سیاسی، تراکم‌زدایی اجرایی و یا انتقال پایتخت و یا همینطور دست رو دست نگه داشتن و گفتن که در نهایت به این سمت رفتن که تمرکززدایی و تراکم‌زدایی انجام بدن. این سابقه هم داره، همونطور شما گفتید سابقه طولانی داره و الان به خاطر مسائل امنیتی ظاهرا تشدید شده، هرچند جدی نیستن. از شاید 1297 اولین بار بوده طرح شده در ایران، بعد در چند سال گذشته، در 30 سال گذشته طرح شد. سال 68 خیلی به طور جدی مطرح شد، کنار گذاشت. سال 92 طرح شد، دوباره کنار گذاشت شد. هر سال این بخش که چطور باید مشکل تهران حل بکنن یک بحث جدی بوده اما تا این لحظه به نتیجه نرسیده. ممنونم از تو شاهد علوی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. همونطور که شاهدم گفت از وقتی که من هم یادم میاد بحث تغییر پایتخت همیشه وجود داشته، ولی چیزی که خودش رو از لابلای این حرفها و نامه‌نگاری‌ها داره نشون میده وحشت از گرفتن اعتراضات گسترده تری مثل اعتراضات آلمان آبان ماه گذشته است و اینکه کنترل پایتخت از دست حکومت خارج بشه. بیاین اول یه نگاهی بندازیم که این تهران که میگن جای قشنگی دقیقاً کجاست. خب تهران اینجاست، ولی واقعیت اینه که این حاشیه‌هایی هم که در خیلی از فیلم‌ها هم بهشون اشاره شده گاهی اوقات از مرکزش توی جنبش‌های اجتماعی مهمتر بودن، حاشیه‌هایی که حالا هر روز هم بزرگتر میشن. پایتخت ایران است. تهران پایتخت ایران است. تهران از سال 1165 پایتخت شده و البته نقش این شهر هم در اعتراضات و انقلاب‌ها مشخص و همیشه مورد توجه بوده. گفته شده حداقل 4 میلیون نفر از حدود 9 میلیون نفر جمعیتش زیر خط فقر زندگی میکنن. حالا اگر به حاشیه شهر هم نگاه کنیم میبینیم که نگرانی مقامات امنیتی از سرگیری اعتراضات چقدر میتونه جدی باشه. نقشه خط فقر با گستردگی دامنه اعتراضات در آبان ماه کاملا مرتبطه، چون بیشتر اعتراضات در مناطق شرقی و جنوبی تهران صورت گرفتن. خدا کنه این دفعه نتیجه بخش بشه. این بسیجی‌ها رو می‌بینیم با تیر دارن مردمو میزنن. اصلا هم براشون مهم نیست. ببینید. بدیهی به نظر میرسه که سپاه پاسداران و نهادهای امنیتی به فکر این باشن که مراکز حساس حکومتی رو از دسترس معترضان خارج کنن که اکثرا در تهران متمرکز هستند. احمد پورمندی، فعال و تحلیلگر سیاسی از مونیخ آلمان، به ما پیوسته. آقای پورمندی، کلا از نظر تکنیکی چقدر چنین کاری برای سپاه پاسداران ممکن هست که پایتخت رو از تهران بخوام منتقل بکنن به جای دیگری؟ در موارد دیگر هم که جای دیگر دنیا انجام دادن پروسه بسیار پیچیده‌ای بوده. با سلام به شما و بینندگان ارجمند. من فکر می‌کنم که در شرایطی که کل سیاست در سیاست خارجی و داخلی در حالت تعلیق این پروژه رو بیشتر باید یک حرفی دونست، به ویژه اینکه قرارگاه خاتم الانبیا اعلام کرده که حاضر کل این کار رو انجام بده. ولی سوال این است که قرارگاه 10 میلیارد بودجه 10 میلیارد دلار بودجه‌ای که احتمالاً برای همچین کاری لازم از کجا آورده؟ و این خیلی مورد خوبی است که انسان بعضی‌ها بپرسه که به عنوان یه نهاد نسبتاً غیرقانونی این همه پول از کجا آوردن؟ اگر دارن چرا امروز خرج مشکلات کشور نمی‌کنن؟ قرارگاه را اگه بخوایم تحلیل بکنیم، گذشته سپاه نشون میده در همین نواری که این اخیراً پخش شده در مورد کودتای خزنده، افسران خط خیلی روشن میگن که این افسران ستاد، آقای رضایی، آقای ذوالقدر و همه اونایی که ژنرال‌ها امروز سپاه هستن، حتی نمیدونن که گلوله از کجای تفنگ در میره و کوچکترین اطلاعاتی ندارن و فرزندان مردم به کشتن میدن. همون آدم‌ها الان اومدن امروزشون اگر بررسی بکنیم دستگاه کرونایاب هست که یک رسوایی تمام عیار بود و در زمین پدافند و آفند هم زدن
هواپیمای مسافربری اوکراینی کارنامه‌شونه. در زمینه اقتصاد هم که جز اسکل‌های غیرقانونی و قاچاق کالا هیچ کارنامه درخشانی ندارن. اینها با این کارنامه میخوان یکی از بزرگترین پروژه‌هایی که میشه تصورش رو در ایران کرد، یعنی انتقال پایتخت رو انجام بدن بدون اینکه یک ریال پول بگیرن. بنابراین همین بنز کافی گویا هست که این صرفاً یه حرافی است و در شرایطی که دولت هم روزهای ماهای آخرش میگذرونه هیچ زمین اجرایی نداره، هیچ کار کارشناسی جدی هم صورت نگرفته. اینکه این انتقال باید صورت بگیره امر دیگری است، ولی اینکه اینها در این شرایط میتونن، به نظر من صرفاً باید اون رو یک حرافی تبلیغاتی تلقی کرد. احمد پورمندی، فعال و تحلیلگر مسائل سیاسی از مونیخ آلمان، ممنونم از شما. خواهش می‌کنم. بالاخره بعد از سالها کش و قوس مجوز فعالیت زنان در رشته پاور لیفتینگ یا وزنه برداری قدرتی که در بین بدنسازان زن طرفداران زیادی داره در ایران صادر شده. جیدا میلانی بدنساز و مدل اینجا در استودیو با ماست. خانم میلانی، یکم در مورد این رشته بهمون بگید و با توجه به اینکه در ایران قبلا مجوز نداشته چقدر در این زمینه زنان فعال هستند؟ فعالیت زنان تو رشته‌های ورزشی داخل ایران خیلی زیاده و روز به روز داره بیشتر هم میشه. این که الان در حال حاضر میتونن ویت لیفتینگ رو انجام بدن، خب از سال 1987 خانوم ها میتونستن توی ورلد چمپیونشیپ ویت لیفتینگ برن و ورزش رو انجام بدن. 33 ساله. آره بله دقیقاً. و اینکه تازگی تو سال 2020 تو ایران تو کشورمون اجازه دارن میدن به خانوما که تو این ورزش فعالیت کنن، واقعا نمیدونم جای خوشحالی داره یا ناراحتی، ولی میتونم بگم که این تازه شروع کاره و خیلی راه داریم که بخوایم بریم. فدراسیونای معتبری باید فعال بشن، حتی جاج ها خانومایی باید باشن که بتونن داوری کنن، اسپانسرشیپ. خیلی راه هست که هنوز ما باید طی کنیم که بخوایم خانومامون رو تو این ورزش به جاهایی برسونیم که بتونن خارج از کشور هم بیان و فعالیت داشته باشن. حالا اشاره کرد به خارج از کشور. کلا از نظر پوشش آیا کشورهای دیگری هستن که مثلا بانوانی که حجاب اسلامی دارن بتونن در اون شرکت بکنن با توجه به قوانین ایران؟ بله هستن، کشورهای عربی هستن که اجازه میدن با پوشش خاص خودشون. الان یه چیزی که ایران داره خیلی روش تمرکز میکنه همین پوششه که خب باید خیلی ببینن که اجازه میدن حالا پوشش چه خواهد باشه که بتونن ورزشکارا راحت توی اون پوششی که اجازه بهشون میدن راحت ورزششون رو بکنن. خیلی ممنونم از شما. جیدا میلانی بدنساز و مدل اینجا در استودیو با ما. خب دوباره چهارشنبه است و فرصتی داریم برای بخش جدید کدام آمریکا. امروز راههای رسیدن جو بایدن به کاخ سفید رو بررسی می‌کنیم. در قسمت قبل از این مجموعه ویدیوهای کدام آمریکا توضیح دادیم که قطبی شدن فضای سیاسی در آمریکا باعث شده نتیجه خیلی از ایالت‌ها در انتخابات ریاست جمهوری از همین حالا معلوم باشه. همینطوری که در این نقشه می‌بینید تکلیف بیش از 300 رأی از 538 رأی کالج الکترال یا مجمع گزینندگان کم و بیش روشنه. دعوای اصلی سر اون ایالت‌های خاکستری روشنه. بیا نگاهی بندازیم به استراتژی بایدن برای گرفتن کاخ سفید. از جذابیت‌های این دوره انتخابات اینه که نوک پیکان حمله بایدن دقیقاً خاکریز دفاعی ترامپ رو هدف گرفته. یعنی همون 4 ایالت معروفی که هفته پیش حرفش رو زدیم. اینجا در جنوب شرق ایالت فلوریدا و بالاتر در غرب میانه میشیگان، پنسیلوانیا و ویسکانسین. میشیگان و پنسیلوانیا و ویسکانسین تا قبل از ترامپ سالها بود که به دموکرات‌ها رأی میدادن و از دست دادن ناگهانی این 3 ایالت دموکرات‌ها رو حسابی بهت‌زده کرد. کارزار بایدن حسابی روی این 4 ایالت سرمایه‌گذاری کرده و همین اواخر 100 میلیون دلار دیگه از مایکل بلومبرگ سرمایه‌دار معروف دموکرات گرفته تا شهروندان آمریکای لاتین تبار فلوریدا رو هدف بگیره و اونها رو از رأی دادن به ترامپ منصرف کنه. اگر بایدن ایالت‌های خیلی دموکرات رو که آبی رنگن اینجا از دست نده و اون 4 تا رو هم پس بگیره از ترامپ، همین اون رو از مرز 270 بالا میبره و اینطوری بایدن میشه رئیس جمهوری آمریکا. الان هم تو نظرسنجی‌ها بایدن در اون منطقه کم و بیش جلوست، ولی خب دموکرات‌ها دفعه پیش اونجا غافلگیر شدن و نمیخوان که فقط روی این 4 تا ایالت حساب باز کنن.
به همین خاطر دموکرات‌ها یک خط حمله دیگه هم باز خواهند کرد. اونها آریزونا با 11 رأی، کارولینای شمالی با 15 رأی و آیووا با 6 رأی رو هدف قرار میدن. حقیقتش اینه که گوشه چشمی هم خواهند داشت به اون ایالت‌های پایین‌تر، یعنی تگزاس و جورجیا، مخصوصاً که الان در نظرسنجی‌های تگزاس ترامپ و بایدن شونه به شونه همن. ولی تگزاس با اون 38 رأی تاثیرگذارش هدف جاه طلبانه‌ای برای دموکرات هاست و سال‌هاست که دست جمهوری خواها بوده. به همین خاطر هیچ دموکراتی نمیتونه روش خیلی حساب بکنه. خب این هم از نقشه نبرد ترامپ و بایدن. در هفته‌های آینده از طبیعت منحصر به فرد جنگ سیاسی این سالها در ایالات متحده گپ میزنیم و اینکه چطور تنش‌ها و اختلاف‌ها از زمان جنگ داخلی آمریکا، یعنی حدود 160 سال پیش تا الان، بی سابقه بوده. امروز روز جهانی زبان اشاره و اولین روز از هفته جهانی ناشنوایان. سازمان ملل متحد این هفته رو برای یادآوری حقوق ناشنوایان و درک دشواری‌های ارتباطیشون به اونها اختصاص داده. مشکلاتی که حالا در دوران همه‌گیری کرونا بیشتر هم شده. بسیاری از ناشنوایان با کمک زبان اشاره و لبخوانی با دیگران ارتباط می‌گیرند، ولی در این دوران کرونا در طراحی راهکارهای مقابله با کرونا کمتر به گروه‌هایی مثل ناشنوایان و نابینایان توجه شده. ماسک که حالا همه جا ازش صحبته و الزامی شده در بسیاری نقاط دنیا، افراد ناشنوا رو از لبخوانی و ارتباطگیری محروم میکنه، مانعی که خیلی از اونها رو از کار کردن و کسب درآمد در این دوران هم محروم کرده. از طرفی ناشنوایان از رفتن به کانونها و مؤسسه هاشون که حکم پاتوق رو برای خیلی ها داشته محروم شدن. در اکثر رسانه‌های فارسی زبان هم توجه کافی به نظر نمیاد که به ناشنوایان بشه. ابی معروفی، عضو انجمن خانواده ناشنوایان و کانون ناشنوایان ایران، اینجا در استودیو با ماست. خیلی خوش آمدید به برنامه. چقدر شرایط ناشنوایان به خصوص در این روزهای قرنطینه و کرونا سخت‌تر از پیش شده؟ سلام. خوشبختانه تو انگلیس ذره سخت هست، چون تو فضای مجازی مانند فیسبوک و اینستاگرام به صورت تصویری زیرنویس فارسی میتونن اطلاع بدن، ولی تو ایران هیچ اهمیتی نمیدن. مثلا تو فیسبوک، تو اینستاگرام فعالیت کنن، آموزش بچه‌ها بدن. سخته. این ماسکی که الان خیلی ها دارن میزنن و در مواردی هم الزامی هست، این چقدر زندگی رو دشوار کرده برای ناشنوایان؟ زدن ماسک چقدر دشوار کرده؟ اینجا خیلی هم سخت هست، میخوام ماسک بزنن تا نمیتونن صحبت کنن. برای ما، برای افرادی ناشنوا دیگه سخته. میدونم که رسانه‌های فارسی زبان خیلی توجه نمی‌کنن به ناشنوایان، به نابینایان. حالا ما در این برنامه به صورت خاص تبلیغ خودمون رو هم بکنیم، زیرنویس رو هر شب میذاریم به زبان فارسی و چند زبان دیگه. ولی خواست شما از رسانه‌های فارسی زبان، چه در داخل ایران چه در خارج از ایران، چیه که دسترسی راحت‌تر بشه براشون؟ رسانه‌های فارسی دسترسی دشوار هست، تلویزیون‌ها دشوار هست برای اینکه زیرنویس ندارن عموماً. تو اینجا که مثلا زبان تلویزیون چیز زیرنویس فارسی داره، تو انگلیسی داره، تایلند، بعضی ناشنوا میتونن ببینن، ولی تو ایران نه. به صورت زیرنویس فارسی مثلا تصویرش کوچیکه نمیتونن خوب ببینن. مشکل برای جامعه ناشنوا. بعضی تو اینستاگرام میان ناشنوا رو مسخره میکنن، یه پیج درست میکنن، مثلا ترولات، به جایی که بزن ترولات بزن ناشنوا. خیلی ناشنوا که بهشون بر میخورن، ناراحت میشن، یعنی چرا میزن ترولات؟ فضای ایران هیچ اهمیت به ناشنوا نمیده، حتی به سیستی و صدا سیما. باید برنامه‌ریزی کنن برای جامعه ناشنوا، بدونن درد ناشنوا چیه، مشکل ناشنوا چیه. خیلی ها مسخره میکنن. ممنونم از شما. ابی معروفی، عضو انجمن خانواده ناشنوایان، اینجا در استودیو با ما. نکته مهمی رو اشاره کردید. میدونم که کار ساده نیست برای خیلی ها در رسانه ها، به خصوص رسانه های فارسی زبان. شاید هر روز توجه به این نکته دشوار باشه، اما گذاشتن یک زیرنویس شاید یکم وقت ما رو بیشتر بگیره، ولی کمک میکنه به بسیاری از ناشنوایان تا بتونن این برنامه ها رو اونها هم ازش استفاده بکنن. خب برسیم به خبری دیگر. بخشی از مراسم ادای احترام به پیکر روت گینزبرگ، قاضی عالی دیوان آمریکا، امروز در واشنگتن دی سی پایتخت این کشور برگزار شد. این در حالی که برخلاف وصیتش و مخالفت دموکرات‌ها، دونالد ترامپ میخواد تا
پیش از انتخابات یک قاضی محافظه‌کار رو به جاش منصوب بکنه. همکارم نیوشا سارمی از مقابل دیوان عالی ایالات متحده آمریکا در واشنگتن دی سی با ماست. می‌بینم که پشت سر جمعیت قابل توجهی اومدن. هرچند خانم گینزبرگ گرایش نسبتاً لیبرال داشت اما مورد احترام همه بود. درسته فرداد، خانم گینزبرگ شخصیت محبوبی بود، هرچند بیشتر بین دموکرات‌ها، اما میشه گفتش که در بین دیگر گرایش‌های فکری هم دارای محبوبیت بود. ساعتی پیش تابوت او رو به اینجا به دیوان عالی انتقال دادن. دوستان و همکاران و نزدیکانش درباره‌اش صحبت کردن بعضن و از ارزش‌هایی که برای او وجود داشت، از تلاش‌هایی که کرده بود به عنوان یک زن برای رسیدن به این مرتبه صحبت کردن. پس از اون رو بالای این پله‌های سنگی که پشت سر من می‌بینید تابوت رو قرار دادن و علاقه‌مندان به او میتونن که از فاصله که وجود داره از پایین پله‌ها با او خداحافظی بکنن، هرچند که ساعات طولانی در نظر گرفته شده برای دیدار علاقه‌مندانش با او، از صبح ساعت 9 صبح تا 10 شب و همینطور فردا هم همچنان این موضوع برقرار خواهد بود. افراد زیادی دارن میان با تیشرت هایی که اسم او هستش، با تصاویری که او هستش، با پلاکارت هایی که انتقاد دارن به اینکه دونالد ترامپ قصد داره قبل از برگزاری انتخابات جایگزین او رو معرفی بکنه. حضور زنان و دختر بچه‌ها خیلی چشمگیره، به خصوص به اینکه اون تلاش‌های زیادی داشته برای رفع تبعیض و حمایت از حقوق زنان و خودش هم به عنوان یک قاضی زن به ویژه در سال‌هایی که او تلاش می‌کرده به این رتبه برسه با مشکلات زیادی روبرو بوده و دونالد ترامپ هم گفته میشه که فردا قراره که برای ادای احترام به او به اینجا بیاد. روز جمعه تابوت او به کنگره برده میشه و این اولین باره که یک پیکر یک زن به کنگره برده میشه برای ادای احترام. پس از اون در هفته آتی در گورستان ملی آرلینگتون در کنار همسرش به خاک سپرده میشه. ممنونم از نیوشا سارمی خبرنگار ما از روبروی دیوان عالی ایالات متحده آمریکا در واشنگتن دی سی. تصاویری هم که میدیدید مربوط به دقایق پیش است از همونجا. در یک حادثه دلخراش طبیعی بیش از 400 نهنگ خلبان در سواحل ایالت تاسمانی در استرالیا در گل گیر افتادند. هرچند گروه‌های نجات تلاش می‌کنند نهنگ‌ها رو به آب برگردونن، اما در سومین روز از این عملیات تعداد خیلی کمی از نهنگ‌ها زنده موندند. همکارم همایون خیری اینجا در استودیو با ما. همایون، اصلا چه اتفاقی افتاد که این نهنگ‌ها به گل در واقع نشستن؟ ببین، نهنگ‌های خلبان، اون اسم خلبان به خاطر این بهشون داده شده برای اینکه معمولا به صورت گروهی حرکت میکنن و یکی از اینها به عنوان رهبر یا لیدر یا خلبان جلوی اینها حرکت میکنه و اینا رو مسیرشون رو تعیین میکنه. اون چیزی که در مورد این نهنگ‌ها که در واقع دلفین هستن، فقط به خاطر بزرگی به نام میگن نهنگ، این است که این مسیر حرکتش رو از دست داده اون به اصطلاح لیدر، اون رهبر اون گروه و در مسیر اشتباه آمده به آبهای کم عمق و بالاخره به ساحل رسیده. به این اتفاق افتاده. دلیلش رو میدونیم که چه میشه که اینها مثلا مسیریابیشون دچار اخلال میشه؟ ببین، یکی از دلایلی که گفته میشه این هست که تغییرات اقلیمی باعث شده جریان‌های آبی که در اون منطقه قرار گرفتن اینا مخدوش بشن، برای اینکه بسیاری از این به اصطلاح آبزیان از روی مسیرهای آبی، گرمی و سردی یا در لایه‌های مختلف تشخیص میدن کجا باید برن، در کدوم مسیر برن، برای که مواد غذایی پیدا بکنن یا در جریان مهاجرتشون این تغییرات ایجاد به اصطلاح انتخاب بکنن مسیرها. تغییرات اقلیمی باعث شده این جریان‌ها به هم بخوره، بنابراین بخشی از بین رفتن به اصطلاح این مسیر شامل این ردگم کردن هم میشه، برای اینکه اینا هیچ راه دیگری برای به اصطلاح ردیابی مسیر نداره و این چیزیه که شبیه به یک به اصطلاح جامعه انسانی که فکر کنید جاده ها از بین میره در اثر یک حادثه و بنابراین شما نمیدونید در کدوم مسیر دارید حرکت میکنید و این اتفاق میفته. یک چیزی هم که بعضی اوقات شاهدش هستیم این بحث خودکشی نهنگ ها هست. این مورد خاص ربطی به اون نداره؟ نه زیر یک دقیقه اگه بگی. نه، اینا در واقع سابقه ای از خودکشی درشون نیست، برای اینکه جامعه در واقع خیلی منعطفی هستن و خیلی همیاری توشون خیلی زیاده، بنابراین جدا شدن یک نهنگ یا گروهی از اونها به قصد خودکشی در این مثلا نهنگ‌های خلبان خیلی نادره.
اون چیزی که بیشتر به نظر میرسه باعث این اتفاق شده که یه بارم خیلی قدیمتر اتفاق افتاده، همین از دست رفتن حس جهتیابی هست. چقدر تعداد این نهنگ ها که الان در توسمانی استرالیا هستن خطر انقراضشون هم وجود داره؟ ببین خیلی زیاد، برای اینکه اینا جفتگیری یا تولید مثلشون خیلی سخته. اینها هر 16 ماه بارداریشون طول میکشه و بنابراین وقتی باردار میشن تا حدودش نزدیک 2 سال اون در واقع بچه با مادر میمونه و نزدیک 15 سال بچه از مادر شیر میخوره. بنابراین دوره‌ای که این مثلا نهنگ ها تولید مثل میکنن خیلی زیاده، بنابراین انقراضشون از این جنبه خیلی ناگوار یا خیلی مورد توجهه. ممنونم از تو همایون خیری، همکارم اینجا در استودیو با ما. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا شنبه و تیتر اولی دیگر، بدرود.